قسمت جدید افسانه‌های بیدل خوش اومدین. ما تو این برنامه داستانهای کوتاه خانم رولینگ رو بررسی میکنیم، داستانهایی که همشون به فارسی کامل توی سایت مرکز دنیای جادوگری موجوده. امروز به همراه میلاد و مرزی عزیز میخوایم بریم سراغ داستان دریاچه بزرگ با ترجمه امین بهره‌وند. سلام بچه‌ها. سلام، منم میلادم و خوش اومدید به یه اپیزود خیلی جالب از افسانه‌های بیدل. سلام، من مرزیم و قراره با هم بریم به عمق دریاچه‌ای که توی محوطه هاگوارتس، جایی که آدم‌های دریایی اصلاً به قشنگی پریای دریایی نیستن. بخشی از کارکرد محوطه هاگوارتس در قالب منطقه‌ای حفاظت شده برای آن دسته از موجودات جادویی است که برای زندگی در مناطق ماگل‌نشین با دشواری روبرو هستند. دریاچه پر از موجوداتی است که اگر یک دانشمند تاریخ طبیعی ماگل آنها را ببیند از لذت غش می‌کند. البته اگر زودتر از آن وحشت بر او غلبه نکند. در این دریاچه گریندیلو، دیوهای آبزی کوچک بدجنس، آدمهای دریایی و یک ماهی مرکب غول‌پیکر وجود دارد که نیمه اهلی است و در روزهای آفتابی که در قسمت کم عمق دریاچه مشغول آفتاب گرفتن است به دانش آموزان اجازه می‌دهد شاخک‌هایش را قلقلک بدهند. ماهی‌های مرکب غول‌پیکر در واقعیت هم وجود دارند، ولی موجودات فوق‌العاده مرموزی هستند. گرچه بارها لاشه فوق‌العاده بزرگشان با جریان آب به سواحل سراسر دنیا آورده شده، تازه در سال 2006 بود که برای اولین بار ماگل‌ها توانستند از یک ماهی مرکب غول‌پیکر زنده فیلم بگیرند. من به شدت ظن دارم که آنها قدرت جادویی دارند. نظر جی.کی. رولینگ. در کتاب جام آتش، دریاچه محل برگزاری دومین مرحله‌ای است که شرکت کنندگان تورنمنت 3 جادوگر باید در آن رقابت کنند که ضمناً مرحله مورد علاقه من است. به نظرم به طرز راضی کننده‌ای ترسناک است. از تنوع روش‌هایی که شرکت کنندگان برای نفس کشیدن زیر آب انتخاب کردند خوشم می‌آید و از اکتشاف اعماق دریاچه که بخشی از محوطه بود که پیش از این دیده نشده بود لذت بردم. در پیشنویس اولیه کتاب تالار اسرار داستان را طوری نوشته بودم که هری و رون با ماشین فورد آنگلیای آقای ویزلی داخل دریاچه می افتادند و آنجا برای اولین بار با آدمهای دریایی آشنا می شدند. در آن زمان تصور مبهمی در ذهنم داشتم که شاید دریاچه به جاهای دیگری منتهی شود و شاید آدمهای دریایی در کتابهای بعدی نقش پررنگتر از آنچه نوشتم داشته باشند. به همین دلیل فکر می‌کردم که هری باید در این زمان با هر دوی آنها آشنا شود. اما تصادف با بید بزن خیلی رضایت بخشتر بود و کمتر حواسها را پرت می‌کرد و بعداً در کتاب زندانی آزکابان هم به درد می‌خورد. دریاچه بزرگ که در واقع یک لاخ است که در اسکاتلند ظاهراً به دریاهای آب شیرین و محصور در خشکی می‌گویند، هیچ وقت در داستان به عنوان دروازه‌ای به دریاها یا رودخانه‌های دیگر گسترش پیدا نکرد. البته در کتاب جام آتش پدیدار شدن کشتی مدرسه دورمسترنگ از اعماق آبهایش اشاره ضمنی به این است که اگر کسی با یک کشتی جادو شده سفر کند ممکن است بتواند از میانبری جادویی به آبراهه‌های دیگر راه پیدا کند. من فکر کنم یکی از مهمترین نکاتی که تو این داستان بود این بود که با ظرفیت اصلی یا ظرفیت کاملتر هاگوارتس ما آشنا شدیم. اینکه هاگوارتس فقط یه مدرسه نیست که قرار باشه دانش آموزای دنیای جادوگری برن اونجا درس بخونن و حرفه‌ای بشن، بلکه یه ظرفیت دیگهش پناهگاه موجودات جادوییه، موجوداتی که توی دنیای واقعی نمیتونن دووم بیارن، نمیتونن زنده بمونن و اینجا یه منطقه حفاظت شده ایه که میتونه از موجودات جادویی چه توی دریاچه چه توی جنگل ممنوع محافظت کنه، مراقبت کنه، رشد کنن، تولید مثل کنن و خیلی به نظرم ایده جالبی بود که یه کاربرد دیگه هم داره هاگوارتس، اونم به مهمه. ما میدونیم که رویکرد بریتانیا هم نسبت به آمریکا به موجودات جادویی متفاوته دیگه. اگر از سر جانوران شگفت‌انگیز به خاطر داشته باشیم، اینها زندگی و زیست راحت‌تری توی بریتانیا دارن تا
توی امریکا و ما میبینیم که حالا مثلا به عنوان یکی از مدیرها رابطه دامبلدور با نیوت رابطه خوبیه و همین نشون میده که چقدر محوطه هاگوارتس میتونه جای امنی باشه برای این موجودات که اونجا زندگی بکنن. و جالب ترین نکته در مورد این دریاچه اینه که اگر اشتباه نکنم پنجره خوابگاه اسلیترین باز میشد بهش، درسته؟ یعنی دید داشت به پنجره خوابگاه اونها، دید داشت به دریاچه و چقدر حیف که توی فیلم این رو نمیبینیم. خیلی جالبه این چیزی که الان گفتیم، از یه خیلی جالبه این که 2 تا از گروه‌های هاگوارتس توی ارتفاعات قلعه اتاق عمومی و خوابگاهشون قرار داره، گریفیندور و ریونکلا، که از قضا هر دوشون هم به نوعی پرنده هستن. یعنی هم ریونکلا هم گریفیندور به نوعی پرنده هستن و اون 2 تای دیگه که اسلیترین و هافلپاف باشن توی طبقات زیرین قرار دارن. حالا اسلیترین کنار دریاچه، یعنی مشرف به دریاچه هستش که نمیدونم این چه ارتباطی به مار داره، ولی خب مارها هم اغلب زیر سنگ و چیزای دیگه لونه میکنن، زیر هستن معمولا. و خب هافلپاف هم که نمادش گورکنه و خب دیگه گورکن دیگه اصلا اسمش روشه، اونم زیر هستش، طبقات پایینی هستش که متاسفانه حقیقت ما توی فیلم ها اتاق عمومی گریفیندور رو فقط درست حسابی میبینیم، حتی اسلیترین هم که نشون میدن رو درست حسابی نمیبینیم، مال ریونکلا و هافلپاف که اصلا نشون نمیدن و خب این جای تأسف داره. امیدواریم تو سریال هری پاتر یه همچین چیزی جبران بشه. ولی از نکات جالب این دریاچه که حالا چون داستانک رو شنیدین میشه بهش اشاره کرد اینه که دریاچه بزرگ هاگوارتس قبلا به عنوان دریاچه سیاه شناخته میشده. توی ضلع جنوبی قلعه قرار گرفته و قطری حدود 0.5 مایل داره و شبکه فاضلاب هاگوارتس هم به داخل این دریاچه ریخته میشه. یعنی هر بار که روحای بزرگوار وارد چاه دستشویی میشن از تو دریاچه در میان. بله چون اینو مرتل خودش توی همین کتاب جام آتش اشاره میکنه دیگه، میگه یه موقع سیفونه که بدجور میکشن من سر از دریاچه در میارم. سر از دریاچه. حالا رولینگ اول قصد داشته که دریاچه رو به جاهای دیگه توی دنیای جادوگری هم توی دنیا در واقع وصل کنه و نقش مردم دریایی رو پررنگ‌تر کنه. برای همین میاد توی کتاب تالار اسرار ورود هری و رون به قلعه هاگوارتس رو یه مدل دیگه مینویسه که بچه‌ها میافتن توی دریاچه و اونجا با مردم دریایی رو در رو میشن، که اتفاقا این پیشنویس این داستان تالار اسرار رو حسین توی سایت مرکز دنیای جادوگری ترجمه کرده. اونجا میتونین این در واقع پیشنویس داستان تالار اسرار رو بخونین که یه ورود کاملا متفاوت به داستانه. ولی خب میدونیم که بعدا پشیمون میشه. بالا بزنید روش برید بخونید، بعد جالب باشه. آره حتما بخونید، خیلی جالبه. ولی خب میدونیم که بعدا رولینگ پشیمون میشه و ترجیح میده از درخت بید بزن یا بید کتکزن استفاده کنه، چون میخواسته کمتر چیز جدید خلق کنه یا ذهن رو درگیر کنه و اینکه میدونسته توی کتاب سوم بهش احتیاج پیدا میکنه. ولی خب با اینکه وصلش نمیکنه به دریاهای دیگه، در واقع یه جوری میانبر جادویی هم هستش دیگه. خودش اشاره میکنه توی نظرش رولینگ توی این داستان که کشتی دورمسترنگ به صورت جادویی از این پتانسیل دریاچه بزرگ استفاده کرده و خودش رو ظاهر کرده توی محوطه هاگوارتس. چون اونا خودشون هم خود منصه دورمسترنگ هم کنار یه دریاچه قرار داره دیگه. اما یه نکته جالب دیگه در مورد این دریاچه اینه که این دریاچه یه جزیره داره، یه جزیره توی محل نامشخصی داره. فقط چند نفر از جای این جزیره با خبرن که محل سکونت بوترکرها هستش. حالا اگه نمیدونید بوترکر چیه، خانم
یعنی مترجمین ایرانی توی ترجمه فارسی اونو داربد ترجمه کردن، ولی توی فیلم جانوران شگفت‌انگیز همون موجود کوچولو خوشگل دوست داشتنی پیکلت بود اسمش، پیکت، آره همون موجود کوچولو سبز رنگ نیوت هستش که همیشه تو جیبشه، میتونه قفلا رو وا کنه و آره تو جیبش یا قفلا رو میتونه وا کنه. از خاصیت‌های جادوییش اینه که تمام قفلا رو میتونه وا کنه و محل سکونتش گیاهانی هستن که خاصیت‌های جادویی دارن. از نظر من جالب ترین بخش در دریاچه اون ماهی مرکب بزرگیه که توی دریاچه زندگی میکنه و خیلی بامزه است. اصلا جایی توی کتابا هست که این لب آب اینا میان لب دریاچه و این بیرونه ولی ما اصلا اینو نمیبینیمش توی فیلم ها و این خیلی تصویر عجیبی از این موجود. حالا ماهی مرکبه یا اختاپوسه؟ ماهی مرکبه فکر کنم. ماهی مرکبه ولی خب ماهی مرکب خیلی شباهت به اختاپوس داره دیگه. ماهی مرکب خیلی سایز بزرگتری داره و خیلی بزرگتره که اتفاقا با خود این ماهی مرکبه واسه خانم رولینگ خیلی بولده ها، چون هر جایی که نقشه ای از هاگوارتس کشیده دقیقاً وسط دریاچه این ماهی مرکبه هم کشیده. یعنی امکان نداره شما نقشه ای از خانم رولینگ ببینید از هاگوارتس که این ماهی مرکبه رو نکشیده باشه. انگار خودش خیلی علاقه داره به این موجود. آره تو داستان نوشته که خیلی به نظرش میرسه که این حتما یه قدرت جادویی داره با اینکه توی دنیای واقعی هست. آره فکر میکنم که واقعا نسخه‌های بزرگش هم توی اقیانوس زندگی میکنن. حالا دلیل این که من پرسیدم اختاپوسه یا ماهی مرکب اینه که من چند وقت پیش داشتم راجع به اختاپوسا تحقیق میکردم. شاید بپرسی چرا هیچ دلیل خاصی نداره، کنجکاو شده بودم راجع به اختاپوسا تحقیق کنم و فهمیدم که یه سری مقاله علمی وجود داره که اینها اصلا زمینی نیستن به خاطر اینکه دی ان ای شون شبیه به هیچ موجود زنده دیگه روی کره زمین نیست و این خیلی عجیب بود واسه آره و برای همین پرسیدم. مثلا خیلی چیز عجیبی هن. مثلا نرمتنن، سیستم عصبی پیچیده دارن، قادرن RNA شون رو دستکاری کنن، اصلا خیلی موجودات عجیب غریبه. واسه همین الان پرسیدم که ماهی مرکبه یا اختاپوس، مثلا ببینم که شاید اختاپوس رو انتخاب کرده که خب ماهی مرکب فرق میکنه است. خب ولی اگه خانواده انا توی موجودات آبزی یعنی اینا اگه خانواده خیلی جالب بود. من اصلا آره مقالای علمی داره اصلا خیلی عجیب غریبه این موضوع، میتونید برید راجعش بخونید، خیلی چیز عجیبیه. میگه اصلا مطلقاً شبیه هیچ موجود زنده دیگه ای روی زمین نیستن اینها، به خاطر همین اصلا نمیدونن از کجا اومدن و هزاران هزار ساله که همین شکلی هن. یعنی اصلا تکامل روشون تاثیر نذاشت. آره یعنی تکامل خاصی پیدا نکردن در عین حال بسیار موجودات تکامل یافته این به خاطر اینکه سیستم عصبی بسیار پیچیده ای دارن، برخلاف نرمتنان دریایی که سیستم عصبی ندارن یا خیلی ضعیفه، اینا خیلی سیستم عصبی پیچیده ای دارن، برای همین خیلی موجودات عجیبی هن. خیلی جالب بود. آموزش پذیرن، از این عجیبتر آموزش پذیرن، خاطره دارن، حافظه دارن. خب بس دیگه برگم سر خیلی علاقه سر آدم چیز اینم بگم واقعا حیفم اومد اینو بگم. من خودم چند وقت پیش داشتم یه مطلبی رو میخوندم، اشاره کرده بودش که دانشی که انسان از فضا و کائنات داره نسبت به دانشی که انسان از اعماق اقیانوس ها داره 1:20. یعنی ما 20 برابر اون چه که در مورد فضا و کائنات میدونیم و در مورد اعماق اقیانوس ها میدونیم و دانش اون از دریاهای سیاره خودمون خیلی کمه. و این چیزی که تو الان گفتی مثلا من خودم اصلا واقعا اولین بار بود میشینم و خیلی جالب بودش. تو همین سیاره داریم زندگی میکنیم. آره. ولی برگردیم به داستان. آخر این جذابیت بر خود رولینگ هم بوده دیگه. تو این داستان هم اشاره کرده که توی جام آتش که این فرصت رو پیدا کرده که از جزئیات و
آدما و موجودات این پدیده بگه، برای خودش هم خیلی لذت بخش بوده و کلا حالا انسان هم تا یه عمق خاصی رو تونسته نفوذ پیدا کنه و تحقیق کنه دیگه، از بس که کار سخت و پیچیده و خیلی غیر ممکنیه. و یکی از باشکوه ترین صحنه های فیلم، با اینکه من اصلا فیلمو ندارم، لحظه ایه که کشتی درمسرنگ میاد بیرون از آب. خیلی تصویر باشکوه، فکر میکنم که احتمالاً تو کتاب چندین برابر باشکوه تره چیزی که ما میشنویم از اون دریاچه بزرگ سیاهی که یه همچین چیزی میاد بیرون. و خب حالا توی داستانک نمیدونم درست گفته شده یا نه، ولی اون کشتی یه جورایی جز رسم و رسومات این مدرسه هستش. یعنی چیزیه که همیشه در سواحل چون گفتیم دیگه این مدرسه کنار یه مشرف به یک دریاچه هست و اون کشتی همیشه تو ساحل اون دریاچه هست و دانش آموزان ازش استفاده میکنن. و توی کتاب جانوران شگفت انگیز زیستگاه آنها هم در مورد خیلی از موجودات این دریاچه میتونیم بخونیم دیگه. اونجا با توضیحات بیشتری رولینگ این موجودات و رفتاراشون رو توضیح داده و خیلی جالبه. حتما بخونید. حتما منم پیشنهاد میکنم که بخونید. ولی من یک داستان خیلی جالب در مورد این دریاچه خوندم امروز که داشتم تحقیق میکردم در مورد این اپیزود آماده بشم. توی بازی هاگوارتس میستری یک ماجرایی وجود داره، این که سالیان قبل یک جادوگری سرداب نفرین شده ای رو در اعماق این دریاچه ایجاد میکنه و توی این بازی این داستان آورده شده که توی سال تحصیلی 1989 90 خواهران جیکوب که دنبال آخرین سرداب نفرین شده دریاچه بودن به داخل شیرجه میزنن و بعد از این که یکی از مردم دریایی خانوم اونا رو میبینه با همدیگه مشاجره پیدا میکنن و این خانوم با این دوتا خواهر با خصومت رفتار میکنه. اونا برمیگردن پیش دوستاشون، برمیگردن خشکی پیش دوستاشون و دنبال یه راه صلح آمیز با مردم دریایی میگردن. این مشورتی که اینا میکنن باعث میشه که کنسرت خواهران عجیب کنار دریاچه سیاه هاگوارتس یا همون دریاچه بزرگ شکل بگیره، چون متوجه میشن که مردم دریایی علاقه بسیار زیادی به موسیقی دارن. اینا میان این کنسرت رو ترتیب میدن و این کنسرت خیلی مورد توجه ملکه مردم دریایی قرار میگیره. بعد از این اتفاق ملکه از این خواهران میخواد که قبلا 3 شی از دریاچه دزدیده بودن رو، ملکه ازشون میخواد که این 3 شی رو برگردونن و به دریاچه برگردونن و به این تحویل بدن. اینا هم قبول میکنن. وقتی این کار انجام میدن در ازاش ملکه اونا رو با خودش میبره و ورودی سرداب غرق شده رو بهشون نشون میده. بعد از این اتفاق این دو تا خواهر برمیگردن به ساحل، چون برای ورود به این سرداب نیاز به افراد دیگه‌ای داشتن. برمیگردن به ساحل و با خودشون مرولا اسناید، بن کاپ و برادرشون جیکوب رو راضی میکنن که همراهشون بشن. بعد از اینکه به ورودی سرداب میرسن، این ورودی باعث میشه که بدترین خاطرات زندگیشون به یادشون بیاد و این اتفاقی میفته اینا اصلا از وارد شدن به این سرداب پشیمون میشن و برمیگردن. تو راه برگشتن با متوجه میشن که پاتریشیا راکپیک که سال قبل پروفسور دفاع در برابر جادوی سیاه هاگوارتس بوده و مسئول ارشد طلسم شکنهای گرینگوتس هم بوده، براشون کمین کرده. این اتفاق باعث میشه که مرولا، بن و جیکوب معلول بشن، اما خواهران جیکوب مغلوبش میکنن و اونو به کارگاه ها یا همون آرورهای وزارت سحر و جادو تحویل میدن.
بعد این اتفاق هم این خواهران جیکوب ورودی سرداب رو با طلسم انفجار برای همیشه مسدود میکنن. و در نهایت هم اینو میخوام بگم که یکی از جذابیت‌های این دریاچه واسه من اینه که مقبره آلبوس دامبلدور که همون آرامگاه سپید هستش توی ساحل این دریاچه قرار داره و سال 1997 بعد از اون نبرد برج ستاره شناسی که دامبلدور میمیره و سقوط میکنه به صورت جادویی اونجا ساخته میشه و برای همیشه اونجا به خاک سپرده میشه. جایی که خونش بود و تمام عمر تقریبا اونجا زندگی کرد. جالب بود و بیشتر شبیه فن فیکشن بود. من نمیدونم تو هاگوارتس میستری بازی موبایله نمیدونم چجوری خیلی هم بازی سختی بود، من نتونستم نصبش کنم. بلاشی گفتم اینو بگی نشد نصبش کنم. خب خیلی طولانی تر بود و جزئیات جالب تری هم داشت. منتها من مجبور بودم خلاصش کنم و اصلا یه جاهایی فکر میکنم که از شاید من درست خلاصش هم نکرده باشم چون به هر حال کامل تحقیق نکردم. فکر میکنم اصلا این خواهران عجیب، این گروه خواهران عجیب همین خواهران جیکوبن. یعنی اینا خودشون کنسرت گذاشتن بعد از فارغ التحصیلیشون رفتن این گروهی به اسم خواهران عجیب اصلا تشکیل دادن. نمیدونم این ممکنه اشتباه باشه ولی خب داستانیه که خیلی واسم خیلی جالب بود خوندنش. منم دیگه چیزی به نظرم نمیاد جز این که همیشه آبهای تاریک ترسناک بودن. اصلا ما یه ترسی داریم از آبهای عمیق. به خاطر همون مرحله دوم مسابقه فکر میکنم دست گذاشته رو همین نکته که غرق شدن توی آب فرو رفتن خیلی چیز ترسناکیه و خب واقعا هم حتی تصویری با این که خیلی خوب نیست ولی میبینیمش و توی کتاب بیشتر اون سکوتی که میره توی آب صداهای بیرون قطع میشه، هی میره عمیق‌تر، هی همه چی کدرتر میشه، موجوداتی رو میبینه که نمیشناسه. دقیقاً دست گذاشتن روی یکی از بزرگترین ترس‌های آدم هاست. آره اصلا نباید فکر کنیم که این دریاچه جای آرامش بخش میتونه باشه. خود رولینگ هم توش اشاره کرده که یکی از ترسناکترین جای هاگوارتس دیگه. بکنم شاید در حد جنگل ممنوع بتونه ترسناک باشه. حالا با اشاره هایی که الان مزیه و امید کردن میخواستم پیشنهاد بدم که اگه کتاب 20,000 فرسنگ زیر دریا ژول ورن رو نخوندین پیشنهاد میکنم بخونین. فکر کنم خیلی خیلی چیزا از چیزایی که ما گفتیم و براتون تداعی کنه و داستان قشنگی هم داره. آره من همیشه دلم خواست سوار ناتیلوس شم. و شما هم برامون کامنت بذارین بگین به نظرتون دریاچه بزرگ ترسناکتر بود یا جنگل ممنوع. من به شخص دریاچه رو ترسناکتر میدونم. آره منم باهات موافقم امید. فکر میکنم دریا ترسناکتره قطعا. یعنی هر جو فکر میکنم هر جو فکر میکنم میبینم دریا واقعا ترسناکتره. یعنی خیلی ناشناخته تره دیگه. از اونجایی هم که من از آب میترسم و شنا هم بلد نیستم و کلا میونه خوبی هم با دریا ندارم که دیگه خیلی پاسخ مشخصه دیگه قطعا دریاچه. به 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 به. پس زیادی امیدوار بودی بری دور مصر. اشکال نداره حالا اونجا بچه ها هستن حمایت میکنن. کمک میکنن. آدم تو موقعیت قرار بگیره ممکن نظرش تغییر بکنه. 100%. بله. خب مرسی که تا اینجا ما رو همراهی کردین. منتظر کامنتاتون هستیم و اینکه منتظر ما باشین هفته آینده با یه داستان جدید در خدمتتون خواهیم بود. منتظرمون باشین. خداحافظ. خیلی خوشحال شدم که باهاتون بودم. امیدوارم که همیشه حالتون خوب باشه. خداحافظ.